درود بیننده های عزیز، این برنامه فوتبال تاجیک است و من سهراب فرخشاه. چنانچه می‌دانیم در پایان موسم گذشته دسته حاصلات سرمربی خود را عوض کرد. با جای زینالدین رحیموف، شمس‌الدین قاسموف سرمربی نوی دسته حاصلات تعیین گشت و این شام در برنامه فوتبال تاجیک شمس‌الدین قاسموف مهمان ما میباشند. خوش آمدید. سلام علیکم. یک بار دیگر مبارک باشد. سلامت باشید. رحمت می‌دار. خب فرصت شد که همکنون دسته را پرا آموزید و آماده باشید. در وقتی که از کمانده کلوب مرکزی ورزشی ارتش استعفا دادم و بعد از اون پیشنهاد از دسته حاصلات شد. اولین دسته که پیشنهاد خود رو کرد و آمدیم با سرداران هم صحبت شدیم. چون که با ما همگان معلوم است، چون فوتبال بازی که با تیم لازم بود دعوت کردیم و کار رو شروع کردیم. کار رفته ایستاده است. بسیار خوب. در فوتبال ما اصولا نه بیشتر از یک سال قرارداد به امضا میرسونن. قرارداد شما تا کجاست با حاصلات؟ برای چند مدت است؟ قرارداد ما با دسته حاصلات بسیار است. نه در مدت یک سال نیست. باشد. خوب، همه گفتید که توانستید که دسته را پره کنید. خوب، همه آن موقع هایی که میخواستید پره کنید، قوی کنید، اون را توانستید قوی کرده یا اینکه هنوز هم کجا جای ضعفی هست که میخواهید که اون را قوی تر کنید؟ بله، چون کدام بازیگرایی که در دسته لازم بود و با اونها کار کردن میخواستم، بسیاری از اونها رو به دسته جلب کردیم. از حسابی سرداران دسته با اونها گفته شنید شد، بعد دسته تمرین دارن و قراردادهای خود را امضا کردن و هست باز کمبودی هایی که در خط هجوم و شاید باز یک حملگر باز یک دفاعگر دیگر حالی پورا معین شده نیست است. یعنی که میخواهید که همین موقع ها را هم قوی تر کنید؟ 100% به اینها نمیشود. از حساب لیگنیر ها یا اینکه از حساب فوتبال بازان محلی، چون که ما در دسته 7 لیگنیر اجازت است. ما علاقه 7 لیگنیر رو با دست داریم. از بازیگرای محلی هم حمله‌ور هم دفاعگر با دست جلب خواهیم کرد. واقعا همین مسابقه جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان مبارکتان باشد. موقع سوم و بدل های برنجی توانست همون مرحله باشد که شما حاصلات را پرا آموزید، ببینید همه اون نفرایی را که میخواهید ببینید در دسته و یک نوع هیئت اساسی رو همکنون کامل کنید. بله، هاگویم خطا نمیکنیم و هست با بعضی کمبودی‌هایی که برطرف کردن در کار. در وقت جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان و در وقت شروع آن ما همچون یک مدت مشق‌های تعلیمی تمرینی نیز گذراندیم. در دوام 9 روز دسته جمعانه هم مشق‌های صبح هم بگاه بود. در دوام این باز بازی‌های جام فدراسیون بود دیدیم و همه اونها رو نه، چون که بعضیشون از حساب جراحت، بعضیشون از دیگر تیم‌هایی که دعوت کرده بودیم از اونها یک بازی نیم بازی که گذرانده بودن اجازه نبود که در دوام جام بازی کنند. بسیاری از اونها رو در جام فدراسیون دیدن نتونستیم و کاملا باور دارم که با هیئت مربیان خود بسیاری از کمبودی‌های آن رو برطرف کردیم. با ستاد مربیان شما جلال‌الدین مجیدوف پیوست، این ابتکار شما بود؟ بله، من با اکا جلال‌الدین هم صحبت شدم و بعدی که از دست رفتنشون خواستن که هم مدت کار نکنن و با پیشنهادی من با یک التماس رو با دسته دعوت کردیم. گپ ما رو رد نکرد و با هم مشق و تمرین ها رو شروع کرده است. او با حیث یاور شما کار میکنه؟ بله. بسیار خوب. بیاید درباره کی رفت و کی آمد اکنون صحبت کنیم، چون که البته شما با قریب که دسته حاصلات رو اثری نو میسازید، قریب نه پورا، البته بسیاری ها رفتن. خوب، بسیاری ها که آمدن از جمله هم لیگنیرها و هم از بازیگران محلی و ویژه چند نفر از بازیگران جوان و امیدبخش رو هم شما به دسته جلب کردید، درست؟ بله، من از دسته که دسته رو قبول کردم و بازیگرانی که سالی گذشته بودن در دسته
آنها از حسابی شرطنامه‌هاشون به انجام رسیدن از دسته رفتن و من چون که دسته رو قبول کردم با بازیگرایی که در تیم بعضیشون شرطنامه داشتن و بعضی اونها رو که من دعوت کردم از جمله شهرت المرادوف، صلاح‌الدین ارگشوف و خیلی شما قید کرده گذاشتید فوتبال بازی جوان از دسته تیم جوانان تا 17 ساله کشور تا 20 ساله کشور نظرالله اشورعلیزاده که در لیگ یکم که بهترین نشانزن لیگ یکم بود لیگ یکم بود و فرقان بازیگری 17 ساله کشور که در چمپیونات جهان اشتراک کرده بود و دروازه‌بان جوان محمد رحیم نیز و دسته جلب شد. باز علاوه بر این بازیگران خارجی با هیئت یاوران خود که خیلی هم صحبت می‌شدیم با مربی دروازه‌بان محور سلیمانوف، دروازه‌بان استونی با ماتروسوف، بله الکسی ماتروسوف با دسته جلب کردیم و اینچنین دو بازیگری که با همگان معلوم است در چمپیونات تاجیکستان بازی کردند نمایانند کواسی جولیوس از کمیویا و دسته اوسیلوت جلب کردیم و ژان گاتن رو. بله. من میخواستم در همین نکته ما و شما صحبت کنیم. اصلا شما با همین دو لیگیونر کار کردید، آنها پذیرفتند آن چیزی که شما تکلیف کردید، یعنی بدون یگان چیز با شما پیوستند از کلوب مرکزی ورزش ارتش؟ بله، برای که بعد از انجام شرطنامه‌شون کواسی جولیوس با هم صحبت شدیم، با منیجر با سرداران دسته اونها هم صحبت شدن برای شرطنامه سال 2026 رو امضا کرده بعد به خانه رفته بود و در دوام این با ژان گاتن یعنی ای در کامرون بود، با صحبت تلفنی داشتیم و اون گپی ما رو رد نکرده، خواست که با ما کار کند، ما نیز خواستیم با او کار کردن، با روزگی طرفین شرطنامه به امضا رساندیم. خب موقع دروازه‌بان‌های شما خیلی قوی است، اصولا شما دروازه‌بان خوب داشتید، دروازه‌بان منتخب تاجیکستان، اما آوردن الکسی ماتروسوف به چه معنی است؟ دلیر عزیزوف چون که همگان میدونن در تیم منتخب جمهوریه هست، دروازه‌بان خوب است و ما با مقصد لیگیونر دروازه‌بان دعوت کردیم که تکمیل و تمرین‌های خود رو به دروازه‌بان احتیاطی حس نکنند، چون که در سال گذشته یعنی یک نوع تحریک ببخشید. بله، برای اون که دلیر سال گذشته بازی‌های خوب گذراند و تنها بودم. دروازه‌بان هیئت ذخیروی او جراحت برداشته بود، از تیم دور شده بودند. تا جراحت ساز شدن ابراهیم، دلیر عزیزوف تنها بود. از این سبب ما آوردیم که یعنی به قول زبان روسی کنکورنس شده با هم رقابت پذیری کنند و خوب ایستند. در همکنون یک دروازه‌بان جوانی دیگر با شما پیوست. در همه تیم‌ها همگان میدونند که حتما دروازه‌بان‌ها باید در سه وای باشند و دروازه‌بان جوان رو برای آن رو گرفتیم که در قبط اینها ایستاده هم تجربه خود را بوی غنی کند و هم در بازی‌ها دیده می‌بریم. اسلام ظاهروف را نتوانستید نگه داشته یا اینکه با رضایت طرفین رفت؟ بعد از انجام شرطنامه‌اش شرطنامه نو رو شاید امضا نکرد، شاید این فکر شخصی اون کس باشد از دسته از بازیگر خودش و این معلوماتی پورا گفته نمیتونه. فلسفه بازی شما کدام است؟ بازی هجومی است؟ بازی از محافظت است؟ کدام است؟ حاصلات چی خواهد نشان داد؟ چنانه که همگان میدونن در تیم گذشته ما در کلوب مرکزی ورزش ارتش میدونستیم همان رو ما نیز در اینجا بررسی کردیم و تمرین ها رو شروع کردیم، بازی هجومی کردیم. یعنی با هیئتی که شما جمع کردید همین فلسفه رو انجام کردن ممکن است، یعنی همین وظیفه رو. بسیار خوب. من از کارگردان خواهش میکردم که همین هیئت دسته حاصلات رو برای ما و شما نشان بدین. این هیئتی که در بازی با پنشیر بود در جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان در این مسابقه، خواهش میکردم یک نوع ما و شما موقع ها رو دیده برایم. از روی طرح بازیگذاری این 4-4-2 است.
همین خیل خواهید بازی کرد و همین نفران خواهند در هیئت اولیه بازی کرد یا اینکه البته این مخفی هست که حاضر نمیخواهید بگویید؟ شاید گویم خطا نمیکنیم مخفی هم باشد درست است برای که بعضی از بازیگران هم از حساب جراحت هم بعضی بازیگرانی که شما در حیات میبینید در جای خود نیستند و سیستم بازی نیست چنین نیست. چنین نیست؟ بله. باشد به هر صورت شما ارگاشف رو برای هجوم دعوت کرده اید با دسته بله. حاصلات بله. در تندم به قولی که با رودولفو میتواند که البته هماهنگی خوب است. هماهنگی خوب است الکی دیدید؟ بله برای با سیستمی که ما بازی میکنیم با صلاح الدین ارگاشف، رودولف و اکامادی شاید در جای اکامادی باز بسیاریا باشند از فوتبال بازان در وقت تمرین ها در وقت بازی ها خیلی که مشاهده کردیم دیدیم گذاشتیم و تحلیل بازی خود رو کردیم این خیلی خوب نشان داد که هماهنگی یکدیگر فهمی خیلی خوب است. ماتروسوف در دروازه است در اینجا. در این بازی ها ماتروسوف در دروازه برای اون که در هر بازی با قول گفته می شود که در هر بازی یک نفر نبود. یک بازی دروازه‌بان دلیر عزیزов بود، بازی دیگر ماتروسوف. در این بازی نوبت به ماتروسوف. اما به هر صورت معلوم است که دروازه‌بان رقم یک حاصلات کی خواهد بود. یک نمره خود شاید من باشم. باشد. مشکل نیست. البته این کاری شما است. شما در دور اول با دسته سابق خود بازی میکنید با کلوب مرکزی ورزش ارتش. سر اول در این از این احساس میخواستم شما رو بپرسم که چه احساسی هست؟ یگان شاید شما کلوب مرکزی ورزش ارتش رو خوبتر میداد هرچند که خوان کارتس حال حاضر شاید فلسفی بازی رو بازیگزاری رو کاملا دیگر کرده است. کلوب مرکزی ورزش ارتش هم بعد رفتن شما شاید کاملا دیگر شده است. مسلم است که دیگر میشود. شاید برای که هر یک مربی فلسفی بازی خود رو دارد و احساسات من آزاد است. یگان فکری و این است که با مقابل دسته کهنه خود بازی دارم و بازی دارم. در اونجا من کلان شدم، در اونجا از فوتبال سرکرده تا مربیگی در اونجا بودم. یگان احساساتی غیر امکان نیست. اگر غلبه کنید احساسی خرسندی خود رو سخت نشان میدهید یا اینکه نه 100% من در هر بازی که خیلی که شاید در بعضی جاها نمایان باشد در بعضی نه هر کس از برد خود در جایی که کار نکنه اونجا از اونجا نان نمک میخورد و خرسندی خود رو به پایان انتظار است. باشد. سوال دیگر این است که در کجا حاصلات بازی اولی خود رو برگزار میکند؟ شاید نگویم که در روزهای اخیر یا که در روزهای اول ما نقشه خود رو داریم که در میدان خود در میدان خانگی خود در حاصلات فرخار قبول میکنیم. از این رو از تفتیشات که گذشت با ما خبر میدیم که قبول کردن یا نه. شما اصولا تا همین مرحله که دسته رو قبول کردید یکمان بود در فرخار بودید؟ در نه نبودید؟ راستی نبودم برای که در آنجا همه کارهای میدان و رفته ایستاده بودند با ما خبر میدادن از سرداران دسته از منیجرهای تیم که رفت نگاه و بیناش هست برخورش هست همه چون که به همگان معلوم است سال گذشته در بازی‌های اخیر هم از حساب نورافشان ها از حساب همه قبول کرده شده بودند و از این امکان برای همین گفتم میتوانم که در میدان خود قبول خواهیم کرد. بسیار خوب. درباره فان کلوب دسته حاصلات چرا معلوماتی پورا ندارم. پورا نداره؟ نه. حال حاضر همون در بازی‌های جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان بسیار بود. بسیار می اومدن هم صحبت میشدن هم مخلصی میکردن و در چند بازی‌ها هم عکس گذاری با فوتبالیستان با مربیان این چیزها بود. داریم و نه اونقدر کلانتر اما معلومات هست. اصولا در دسته حاصلات همین گونه انانه شاید شما آگاه باشید هست که قبل از موسم رهبریت کلوب ستاد مربیان بازیگران با فان کلوب با مخلصان اخری انجام میدهند. شاید یاد نداشته باشم. در کلوب مرکزی ورزش ارتش نبود این نبود. در کلوب حاصلات شاید بود خبر نداشته باشم و این رو نیز خود میخواهم که چون این
вохӯрӣ анҷом вохӯрӣ шавад. бошад. Бале, ва барое андешаи ки шумо чӣ хоҳад дод мана ҳамин вохӯрӣ? хеле ба ҳамагун, аммо маълум аст футбол барои мухлис аст. Бале. бе мухлис футбол ҳеҷ аст. Барои он ки дар майдони хонагӣ пархӯр ба ҳамагун маълум аст ки ҳама ташнаи тамошои Футбол, футболанд, футболбозионанд. Аз ин рӯ мехостам ки чунин шавад. таърихи дастаи ҳосилотро хуб медонӣ Шамсиддин, ё ин ки ҳанӯз варақ назадаи варақ зада истодам. ҳанӯз пурра намедонам. дар он ҷо хеле бозингарони хубе бозӣ мекарданд ба ростӣ. яке аз онҳо ёд дорам. Хуршед Гулонов. Хуршед Гулонов. Бале. Бо тахаллуси тахаллуси Марадона. Марадона, бале. фикр мекунам ки ҳамин гуна чеҳраҳо вақте ки дар миёни мухлисон пайдо мешаванд, мухлисӣ мекунанд, албатта ба бозӣ, ба бачаҳо, ба сипоти мураббиён роҳи илҳоми дигар мебахшад. усулан ҳосилот дар назди шумо чӣ вазифа гузоштааст? вазифагузорӣ шояд дар рӯзои наздик боз гап занем. ҳанӯз нашудааст? На. аммо тасмими худи шумо чи аст? тасмим на камтар аз 5 гона. На камтар аз 5 гона? бар ҳайати ҷамъоварда, ҳайати ҳоҷо пешниҳоди худ мешавад ки кӯшиши талош барои 3 гона бозӣ кардан. дар 3 гона ҷо гирифтан? имсол чемпионат хеле чемпионати пурқувват хоҳад шуд? Бале. Бале, ман барои чӣ? Барое ки ман дар тими клуби марказии варзиши хеле дар солҳои охир, чанд соли охир ҳамчун иҷрокунандаи вазифа, ҳамчун мураббии асосӣ кор кардам ва намехоҳам ки даста поёнтар дар поёни ҷадвал ҷойгир бошад. яъне одат накардаинам ба зинаҳои поёнӣ. мехоҳам ки на камтар аз зинаи панҷум ҷой гирем. бисёр андешаи хуб аст, аммо дар оғози суҳбат шумо гуфтед ки ду мавқеи заъф ҳанӯз ҳам ҳаст. яке муҳофизатгар ва яке ҳамлагар ки мехоҳед аз ҳисоби бачаҳои маҳаллӣ ба қавли футболбозони тоҷик инҷоро пурра кунед, қавӣ кунед. хуб кай ин фурсат барои шумо комил имкон хоҳад дод? ҷои заъф нест. ҷои заъф нест? илова бар ин аст. илова бар ин ки дар ҳар як мавқеъ на камтар аз 2 бозингар бошад, ки дар ҳар вақте ки ҷои ивазкунӣ бошад ба мушкилӣ дучор нашавӣ. ва хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ман Рудольф дар дастаи мо ҳамлавар аст. Жангатенро низ мо ба даста ҳамчун ҳамлавар даъват кардагем. дифоъгаронам ҳаст. рӯзои чанд рӯзи охир ба ҳамагон маълум шуд ки қосимро аз дастаи регар ба дастаи худ ҷалб кардем. ва мо бозингароне ки боз барои чӣ гуфтам ки ҳамчун ҳамлагари тоҷик, ҳамчун дифоъгари тоҷик, барои ба қавли ротатсия пурра кардани даста ва шояд ки дар ҳамаи бозиҳо он чизе ки мехоҳӣ аз ҳисоби корти сурх, аз ҳисоби кортҳои зард, аз ҳисоби ҷароҳатҳо ҷои онҳо холӣ намонад. гуфта аз ин сабаб бояд дастаро пур кунем. ба ҳар сурат дар ҳосилот мо тандеми Рудольфо Жангатенро хоҳем дид, ё ин ки Рудольфо Салоҳиддин Эргашев ё Жангатен Салоҳиддин Эргашев? дар рафти мусобиқа ва дар рафти чемпионати ҷумҳурӣ хоҳед дид. чанд рӯзи дигар то оғози чемпионат мондааст. ҳосилот агар дар майдони худ бозӣ мекунад, пас тамринҳои охиринро дар майдони худ баргузор мекунад ё ки боз ҳам дар душанбе? бале, ҳозир имрӯз ба фардо шояд 100% муайян шавад. дар майдони хонагӣ тамрин мекунем. мо дар яке аз барномаҳои гузаштаамон бархе аз дастаҳоро ки дар шаҳри душанбе тамрин мекунанд, ба қавле ки як рӯз мондан ё ки ҳамон рӯзи бозӣ ба майдони хонагии худ мераванд, мо андаке танқид кардем. ба қавле аз ҷумла дастаи ҳосилотро ҳам гуфтем ки бисёр майдони хуб дорад, шароити хуб дорад, аммо мутаассифона барои мухлисонаш дар ин ҷо тамрин мекунад. хуб, шумо чӣ назар доред? даста бояд дар ҳамун маҳале бошад ки он маҳалро муаррифӣ мекунад, он ноҳияро муаррифӣ мекунад, он шаҳрро муаррифӣ мекунад, ё ин ки дар шаҳри душанбе бошад муҳим ғалаба кунад? не, чихел шумо гап задед. ман ба фикри шумо тарафдор, барои он ки дастае ки дар майдони худ бозӣ мекунад, машқу тамринҳо бояд дар он ҷо бошад ва шояд дар худи ҳозир аз ҳисоби футболбозоне ки дар он ҷо нестанд, аз шояд шароит бошад, шояд ягон
ضعفی خود رو داشته باشد. از همین سبب مشق و تمرین ها رو در شهر دوشنبه میگذارونند. همه حساب فوتبال بازو هم حسابی و دسته حاصلات نیز در دوشنبه بازی خود را میدان خود را برای تمرین دارد، نه اینکه در میدانی همه وقت در میدانی صنعی مشق کنند، چون با همگان معلوم است در میدان اویاتر در آنجا هم بازی خود را انتخاب کرده است که فوتبال بازان نیز در آنجا میستند و در همون میدان تمرین میکنند. شمسین درباره اکادمیای حاصلات چی معلوماتی دارید؟ تا کجا توانستی فرصت یافتی که با بچه‌های مثلا که آینده فوتبال بازان دسته حاصلاتن یگان شناسایی پیدا کنید یا نه هنوز؟ با قول در بسیار دسته های ما، نه اینکه حاصلات، در بسیار دسته های ما اکادمیا چونین حرف می رود من نمیبینم. ولی متخصص ایرانی آقای سوپانی که با تشبوس آن من با فوتبال کلان برگشتم همچون مربی، اولین دعوتی که شد از جانب بله آن کس شدن و خوب است. دسته هایی که جمع کرده هم در دوشنبه هم در فرخور، دسته های مکتبی ورزشی که جمع کردن، از این رو در بسیار وقتا نمیدونم از چه حساب باشد اکادمیا چونی نمیشود. اکادمیا جای خوبی خود را، جای درس خود را دارد، جای تمرین خود را دارد. از این مکتب ورزشی گویم خطا نمیکنه. بله شاید مکتب ورزشی، اما به هر صورت چون نامش رو که اکادمیا گفتن ما هم به همین مضمون و دستور از شما پرسانی کردیم. در این حالت دستای بسیارم. بله در همه سن سال دسته جمع کردگان، مربیای خارجی آوردگان، مربیای محلی فرخور نیز کار میکنند. از اینها هم از خبردار هستیم، با مربیان هم صحبت شده است. بسیار خوب. 3 هدف اساسی دسته حاصلات در این موسم. 3 دسته باشد میتوانید 5 دسته شاید گفت که در مسابقه که در سال 2026 شروع می شود همه کمانده پرقوت کردن، همه کمانده برای جای نمایان بازی خواهند کرد. از این رو همه آنها رو رقیب اساسی میشماریم، نه کمتر از خود نه بالاتر از خود، همه رقیب اساسی میشماریم. خوب، منم مخلصان شما رو میشنوم، میتوانید که به حضور با مخلصان دسته حاصلات مراجعتی داشته باشید پیش از آغاز موسم یا دعوتی داشته باشید ازشان. اولا سلام گرم جشن خود رو به آنها میرسانم و میnnadorgi از آنها میکنم که در بازی‌های جام فدراسیون آمدن ما رو دستگیری کردن و چون خواهان آن رو داریم و با دل پر گفته میتونیم که در همه بازی‌های خانگی و در همه بازی‌های سفری ما آنها رو انتظار هستیم و خوشحال میشویم که آنها به میدان میبیایند و از همه آنها میnnadorgi بیان میکنم. بسیار خوب. شمس‌الدین شاید چیزی رو میخواستید بگویید که من نپرسیدم. تشکر زیاد. درست است. سلامت باشید. باشد. دوستان عزیز ارجمند، خب در آخری برنامه البته یک بار دیگر همه شما را به ویژه مخلصان فوتبال تاجیک را با برگشت چمپیونات تاجیکستان اوید به فوتبال انیقترش به آغاز موسم نوی فوتبال تاجیکستان تبریک و تهنیت بگوییم و در صحبت ما شمس‌الدین قاسموف سرمربی دسته حاصلات حضور داشتند که از نام همه شما با آن کس اظهار سپاس. شمس‌الدین راحتون سفید قرار برای شما چگونه که میگن حاصلات چمپیون شما ده. دوستان عزیز در همینجا برنامه ما به انجام میرسد. خیر.